سلام، علی هستم از صفحه قدم به قدم در فیسبوک و امروز میخوام نحوه استفاده از نرم افزار بیتورنت رو به شما آموزش بدم. همونطور که ما یه قرار داشتیم از اولی که این صفحه را افتاد، من دنبال استفاده از کلمات قلم به سلمبه نیستم. نرم افزار بیتورنت یه نرم افزار دانلود هست که یه تفاوت داره با تمام نرم افزارهای دانلود. این نرم افزار دانلود میگرده از به فرض هزاران کاربری که توی اینترنت هستن و یک فایل خاص رو به اشتراک گذاشتن. اون فایل خاص همون فایلیه که شما میخواید دانلود کنید، مثل فیلم، مثل موزیک، مثل فایل های آموزشی، هیچ تفاوتی نداره. میگرده از اون هزار تا کاربری که توی، حالا میلیون ها کاربر، هزاران کاربری که هست، قطعات کوچیک این فایل ها رو دانلود میکنه برای شما، به همدیگه میچسبونه و یه فایل رو به شما تحویل میده. این یه توضیح خیلی مختصر هست از این دنیای حالا بیتورنت، چون که من نمیخوام بیشتر از این برای شما توضیح بدم و شما هم نیازی ندارید فکر میکنم، ولی اگر سوالی بود من در خدمت شما هستم و پاسخ میدم. برای اینکه نرم افزار بیتورنت رو دانلود کنید، اول باید من توی گوگل کروم هم می‌نویسم که بیتورنت. خب بهترین کاری که شما میتونید انجام بدید برای که توی سایت های تقلبی نرید یا نرم افزارهای تقلبی دانلود نکنید، اینه که اسم اون چیزی که میخواید رو توی گوگل سرچ بکنید. حتی اگر یک سایت رو هم ازش مطمئن هستید که به فرض .com هست یا هر چیز دیگه هست، به نظر من بهترین کار اینه که اون اسم رو توی گوگل سرچ بکنید و گوگل به شما نشون بده که توی یک سایت خاص رو به شما نشون بده، چون که گوگل معمولاً مطمئن ترین سایت و سایت های با آمار بازدید بالا رو در اختیار شما قرار میده. اینجا همونطور که میبینید سایت بیتورنت اومده، من مستقیم به قسمت دانلود میرم. همونطور که میبینید اینجا 3 تا گزینه دارم: ویندوز، مک و اندروید. به طب من دارم از مک استفاده میکنم، ولی شما میتونید از ویندوز هم استفاده کنید. من ترجیح میدم شما از ورژن های استفاده کنید که مثل بیتورنت استیبل، یعنی فایل های پایدار هست، تست شده، نرم افزار معمولا بسته نمیشه یه خب مطمئن هست عمل کردش. یا برای مک هم همینطور. بعد که این نرم افزار رو دانلود کردید، یه همچین نرم افزاری بعد از نصب کردن یه همچین نرم افزاری، یه همچین محیطی میبینید. خب الان سایتی که بیشتر به فرض استفاده میشه، فایل های تورنت رو در اختیار شما قرار میده، سایت به فرض torrent.eu هستش. این torrent.eu یه سایت هست که موتور جستجوی فایل های تورنته. بنابراین این موتورهای جستجوی فایل های تورنت میتونن صدها موتور جستجوی فایل های تورنت توی اینترنت وجود داشته باشه. شما میتونید به راحتی توی گوگل سرچ کنید که به فرض تورنت سرچ سایت، برای شما سایت هایی که سرویس جستجوی فایل های تورنت رو در اختیار شما قرار میدن رو نشون میده، که همونطور که شما میبینید torrents.eu
در رتبه نخست قرار داره، همون سایتی که من اینجا رو بازش کردم. خب من اینجا یه سایت رو میخوام، یه فایل رو به فرض میخوام جستجو بکنم. می‌نویسم که مثلا می‌نویسم movies 2013، می‌نویسم که فیلم های سال 2013 به فرض. خب من اینجا که میبینم که یه لیست خیلی بلند بالایی برام اومده که 200 تا صفحه داره و همه اینا فیلم های سال 2013 فیلم های جدید هستن. حالا اینکه چه فیلم هایی چه جوری با چه کیفیتی دانلود بکنید، این یه چیزیه که به سلیقه شما بستگی داره و توضیحاتی که اینجا میبینید اینم یه توضیح هست که اگر که توی اینترنت سرچ بکنید که به فرض 1080p 1080 پیکسل چیه یا BRE چیه، اینا تمام توضیحاتش توی اینترنت هستش. یه توی گوگل سرچ بکنید که به فرض چجوریه، چه خاصیتی دارن این اصطلاح ها، همه اینا برشون میاد. اون چیزی که من همیشه خودم دانلود میکنم 720 پیکسل هستش. معمولا فایل های با حجم مناسب، حالا 700 مگابایت تا 800 مگابایت و کیفیت متوسط رو به بالا است. این از لحاظ فیلم. به فرض این توربو 2013 رو من میخوام دانلود بکنم. وقتی میخوام دانلود بکنم اینجا میام نگاه میکنم، میبینم که این 2 روزه که اومده توی موتور جستجوی تورنت، حجمش 755 مگابایت هست و 11122 نفر اینو دانلود کردن. و اینجا یه گزینه هست به نام پیرز. به این معنی هستش که کسایی هستن که افرادی که این فایل رو دارن و به اشتراک گذاشتن توی تورنت. بنابراین این فایل هاییه که قابل اعتماده، چون 4000 نفر اون رو، بیشتر از 4000 نفر این رو به اشتراک گذاشتن. بنابراین من روی این کلیک میکنم، دوباره یک سری سایت هایی رو به من میده که میگه که از طریق این سایت ها میتونی تو اون فایل رو دانلود بکنی. من ترجیح میدم که به فرض توی catproxy.com برم. این صفحه باز میشه. یه توضیحاتی در مورد فیلم هستش و اینجا فرمت فیلم و در نهایت میخوام این رو دانلود بکنم. من از گزینه مگنت لینک، یعنی پیوند مغناطیسی، حالا استفاده میکنم، مثل آهنربا هست. یعنی اگر که این رو کلیک کنم یه پیغام میاد به من میگه این فایل شما با نرم افزار تورنت به فرض بی تورنت باز میشه. چه کار میخواید بکنید؟ اینی که بگم هیچ کار نکن یا نرم افزار تورنت رو بیار بالا بازش بکن، با نرم افزار بی تورنت بازش کن. میذارم لانچ اپلیکیشن. همونطور که میبینید یه چیزی اینجا میاد، من مثلا میزنم توربو، یه اسم برایش می‌نویسم توربو 2013 و اوکی رو میزنم. این شروع میکنه به دانلود کردن برای شما. بستگی به سرعت اینترنت شما داره که در چه مدت زمانی طول میکشه، ولی اگر که سرعت اینترنت شما خوب باشه معمولا زمان کمی میبره. و اینجا یه چیزی که میخوام به شما اینو آموزش بدم، معمولا همونطور که شما دارید این رو دانلود میکنید، این فایل رو هم توی تورنت به اشتراک میذارید. به اصطلاح میگن دانه گذاری میکنید.
معمولا به کسایی که یک فایل رو به اشتراک میذارن میگن دانه‌گذار و به کسایی که فایل ها رو فقط دانلود میکنن میگن زالو. به هر حال ما حالا کاری به این اصطلاح نداریم. اینجا اگر که راست کلیک کنید روی چیزی که داره دانلود میشه، یه بندویت الوکیشن میبینید که میتونید اینجا اگر که همزمان به فرض دارید بازی میکنید یا دارید فیلم میبینید توی یوتیوب، میخواید سرعت دانلود شما از یه حد تجاوز نکنه یا به فرض با دانلود کردن این فایل سرعت اینترنت توی خونه پایین نیاد، میتونید سرعتی که دوست دارید رو انتخاب بکنید. اگر که من اینو 750 به فرض میذارم، بعد دوباره set upload limit رو، محدودیت آپلود کردن فایل تو شبکه تورنت رو به فرض میذارم 5 کیلوبایت، که دیگه 5 کیلوبایت چیزی نیستش. فقط مطمئن بشید که وقتی فایل دانلود شد، این نوار کوچیک ثبت شد، به تب شما یه پیغام میبینید که فایل دانلود شده. حتما مطمئن بشید که دکمه استاپ رو بزنید، چون وقتی دکمه استاپ رو میزنید این فایل از به اشتراک گذاری شدن توی شبکه تورنت از به اشتراک گذاری توی شبکه تورنت جلوگیری میکنید با این کار. مزیت این کار اینه که حالا کسانی که توی خارج از کشور زندگی میکنن معمولا یه فایل اگر که به مدت زمان زیادی آپلود نشه توی سایت تورنت بهتره. ولی اگرم که شما دوست دارید به عنوان یه دانه‌گذار همیشه عمل بکنید و فایل هایی رو که دانلود میکنید همیشه توی شبکه به اشتراک گذاشته بشه، اون دیگه بحثش با خود شما هستش. با سپاس از توجه شما، تا آموزش بعدی.